Hello. So we're now carrying on our study in 1 Thessalonians. سلام. داریم مطالعاتمون رو بر روی نامه اول تسالونیکیان ادامه میدیم. And in this video we will look at the rest of chapter 2 and all of chapter 3. و توی این ویدئو تیکه باقی مونده باب 2 و باب 3 به طور کامل رو با هم میخونیم. But before we do that, let's just think about the last two videos. قبل از اینکه این آیات رو با هم بخونیم، بیاین در مورد دو ویدئوی قبلی با هم صحبت کنیم. In the first video, we saw in chapter 1 that Paul wrote to tell them they were doing well. توی باب اول پولس این نامه رو بهشون نوشت تا بهشون بگه که خیلی خوب دارن توی مسیر پیش میرن. Despite the persecution they were suffering, they were increasing in faith and were an example of good Christian living. علاوه بر تمام مشکلات و تمام شکنجه هایی که به خاطر ایمانشون وجود داشتن باز هم خوب پیش میرفتن و ایمانشون زیاد شده بود و توی کل دنیا معروف شده بودن. And then in the first part of chapter 2, he explains why they were like that. و توی تیکه اول باب 1 میاد براشون توضیح میده و میگه که چرا اونها اینجوری بودن. And it was because of how the apostles had acted when they were with them. به خاطر این بود که رسولان و شاگردهایی که با اونها بودن درست رفتار میکردن و به خاطر این مثال اونها هم خوب ادامه میدادن توی این مسیر. They preached the true gospel to them. اونها شاگردها بهشون انجیل حقیقی رو بشارت میدادن. They gave them a wonderful example in their living and how they treated them. و با روش زندگیشون و با رفتارهایی که از خودشون نشون دادن یک مثال خوب از خودشون برای اونها به جای گذاشتن. In this video today, we will see Paul talking about what it was like when they were away from the Thessalonians. توی این ویدیو امروز میخوایم با هم در مورد این بررسی کنیم که وقتی پولس ازشون دور بود اونها چطور بودن. You'll remember in videos 1 and 2 that Paul and the apostles had to leave Thessalonica very quickly. به یاد میاریم که توی دو ویدئوی اول گفتیم که پولس مجبور بود خیلی سریع تسالونیکی رو ترک کنه و از اونجا بره. Because of all the persecution. به خاطر تمام شکنجه ها و مشکلاتی که وجود داشت. And what we'll find out tonight is that Paul had desperately been trying to get back. و امروز توی این باب با هم در مورد این قضیه میخونیم که پولس میخواد تلاش بکنه که دوباره به اونجا برگرده. Things had kept stopping him. و همه چیز همش داره جلوی برگشت پولس رو میگیره. But he and the other apostles really loved the Thessalonians. ولی پولس و بقیه شاگردها واقعا ایمانداران تسالونیکی رو دوست داشتن. And they were desperate to help them, even if they themselves couldn't be there personally. و با وجود اینکه خودشون اونجا نمیتونستن شخصا پیش اونها باشن، تمام تلاششون رو میکردن که کمکشون کنن. And also they were already planning for the future, for what they could do for the Thessalonians. و حتی برای آینده هم نقشه میچیدن که چه کار کنن برای ایمانداران تسالونیکی. And this is where we start if we read verses 17 to 20 of chapter 2. باب 2 صفحه 1545 از آیه 17 تا 20 رو میخونیم. و اما ای برادران، چون کوتاه زمانی از شما به دور افتادیم، البته جسماً و نه قلباً، با اشتیاقی بس پرشورتر کوشیدیم تا روی شما را ببینیم، چرا که خواهان آمدن نزد شما بودیم. به راستی که من پولس بارها سعی کردم ولی شیطان مانع شد. زیرا چیست امید و شادی و تاج افتخار ما در حضور خداوندمان عیسی به هنگام ظهور او؟ مگر شما نیستید؟ به راستی که شمایید جلال و شادی ما. So Paul says, we were separated from you in distance, but not in our thoughts. پس پولس بهشون میگه که ما از شماها دور هستیم، اینجا بین شماها نیستیم، ولی فکرمون با شماست. He says we tried to do everything we could to come and see you. میگه که تمام تلاشمون رو کردیم که بیایم و ببینیمتون. He says, I, Paul, really tried again and again and again. و میگه که من خودم پولس بارها و بارها تلاش کردم بیام پیشتون. But we kept getting stopped. ولی همیشه جلومون رو میگرفتن. And he says, how much it means to him, how dear the Thessalonians are to him. و بعد براشون توضیح میده که چقدر ایمانداران شهر تسالونیکی براش عزیز هستن. He says these wonderful words in verses 19 and 20. این کلام شگفت انگیز و فوق العاده رو توی آیات 19 و 20 در مورد اونها گفت. He says,
You are our real joy. You are our real glory. و بهشون گفتش که شماها هستین که جلال و شادی واقعی ما هستین. When Jesus comes, you are the ones that we will rejoice in meeting him. وقتی که عیسی مسیح برگرده شما کسانی هستین که با هم شادی میکنین و برای ملاقات با عیسی با هم میریم. And it's a wonderful example of a good attitude of a preacher. و این یک مثال خیلی خوبه برای ماها به عنوان بشارت دهنده که باید یک چنین طرز رفتاری داشته باشیم. Paul's real joy was seeing these people come to Christ. خوشی و شادی حقیقی پولس این بود که ببینه این آدم‌ها واقعا دارن به سمت مسیح میان. And Paul was rejoicing at the thought of them being given eternal life when Jesus came back. و شادی پولس در این بود که ببینه وقتی عیسی مسیح برمیگرده اونها این ایمانداران حیات ابدی رو دریافت میکنن. We've talked in previous videos about the importance of how we preach. توی ویدئوهای قبل در مورد اهمیت اینکه چطور باید بشارت بدیم صحبت کردیم. And this shows the underlying attitude that should be there. و این هم اون رفتارهای ما رو نشون میده که در بشارت دادن باید چطور رفتار کنیم. در اینجا بهمون گفته شده. We should really rejoice when we help others to come to Jesus. وقتی به دیگران کمک میکنیم که به سمت عیسی بیاریمشون واقعا باید خوشحال و شاد باشیم. The thought of helping to save people from the gospel, that's our glory. جلال ما در اینه که دیگران رو به سمت مسیح بیاریم. And that should drive us to want to preach to even more people and bring more people to Jesus. و این افکار باید ما رو سوق بده به سمت این راه، یعنی بیشتر تلاش کنیم و انسان‌های بیشتری رو به سمت مسیح بیاریم. And that's why Paul was so desperate to get to them and see them. به خاطر همین بود که پولس رسول انقدر مشتاق بود که به سمت اونها بره و دوباره اونها رو ببینه. Because he wanted to help them. چون می‌خواسته بهشون کمک کنه. He'll say that later on when we'll see in this video. توی این ویدیو در یه مقدار جلوتر در مورد همین موضوع میخونیم. But he couldn't get there. ولی نتونست بره پیششون. So instead, he managed to send someone else. و به جاش یک شخص دیگه ای رو پولس به جای خودش فرستاد. So chapter 3 and verses 1 to 3. باب 3 از آیات 1 تا 3 رو میخونم. سرانجام چون دیگر طاقت نداشتیم رضا دادیم که ما را در آتن تنها واگذارند. پس تیموتائوس را که برادر ما و همکار خدا در کار انجیل مسیح است نزدتان فرستادیم تا شما را در ایمانتان تقویت و تشویق کند تا هیچ کس در اثر این سختی ها سست نشود، زیرا نیک می‌دانید که اینها برای ما مقرر است. So Paul couldn't get there himself, but he still found a way. پس پولس نمیتونست به اونجا بره ولی یک شخص دیگه‌ای رو پیدا کرد و فرستاد. One of the people who traveled with him that he trusted was Timothy. یکی از آدم‌هایی بود اون شخص که همیشه با پولس سفر میکرد و پولس اعتماد کامل بهش داشت. And he says, so we sent Timothy so he could strengthen your faith. و اون شخص تیموتائوس بود. پولس گفت تیموتائوس رو براتون میفرستیم تا بتونه شما رو در ایمانتون تقویت و تشویق کنه. He says that Timothy was sent to make sure that these believers weren't unsettled because of all the persecution. و گفتش که تیموتائوس رو میفرستیم برای اینکه اطمینان حاصل کنیم که این ایماندارها از راهشون دور نمیشن به خاطر تمام مشکلاتی که وجود دارن استوارن. So this shows that Paul's real concern is to try and help them in their faith. پس این موضوع بهمون نشون میده که توجه پولس بر این هست که بهشون کمک کنه در ایمانشون ثابت قدم بمونن. And there's another good lesson there. یه درس خوب دیگه‌ای همینجا برای ما وجود داره. Just because he couldn't do it himself, that didn't matter. مهم نبود که خودش نمیتونست این کار رو شخصا انجام بده. He found another way to do it. یک شخص دیگه‌ای رو، یک راه دیگه‌ای پیدا کرد تا این کار رو انجام بده. Sometimes we can't see the people we want to see when we're trying to help them. بعضی وقتا وقتی میخوام به کسی کمک کنیم نمیتونیم یه راهی پیدا کنیم که اونها رو ببینیم. So let's try and find other ways to do it if we can't see them. پس اگر نمیتونیم یک شخصی رو ببینیم تا بهش کمک کنیم، بیاین تلاش کنیم یک راه دیگه‌ای برای کمک بهش پیدا کنیم. We can send other people. میتونیم شخص دیگه‌ای رو برای کمک بفرستیم. Or if people live closer to them, we can ask them to help.
یا اگر اشخاص دیگه‌ای هستن که نزدیکتر به اون شخص زندگی میکنن، میتونیم از اونها بخوایم برن و بهشون کمک کنن. Or we have Skype and WhatsApp. یا برنامه‌های اسکایپ و واتساپ رو داریم. We can communicate a lot better than Paul could. میتونیم خیلی بهتر از پولس رسول در اون زمان بهشون کمک کنیم و از موقعیت‌هایی که داریم استفاده کنیم. The lesson is in helping other believers to grow. درس اینجاست که درسی که میتونیم ازش بگیریم برای کمک کردن به رشد دیگران. We should be doing everything we can to try and see them or talk to them. باید هر کاری که از دستمون برمیاد رو انجام بدیم و تلاش کنیم که ببینیمشون اون افراد رو و باشون صحبت کنیم. Using our time and our resources to help others. باید از زمان خودمون، از وقتی که داریم استفاده کنیم تا به دیگران کمک کنیم. And let nothing stop us from helping as many people as we can. و نباید اجازه بدیم هیچ چیزی جلوی ما رو بگیره. باید تمام تلاشمون رو بکنیم تا به بیشترین افراد ممکن کمک کنیم. So let's read verses 4 and 5. حالا بیاین آیات 4 و 5 رو بخونیم. به واقع هنگامی که با شما بودیم پیشاپیش گفتیم که آزار خواهیم دید و همان گونه که آگاهی چنین نیز شد. از این رو چون دیگر طاقت نداشتیم فرستادم تا از ایمانتان آگاهی یابم، زیرا بیم آن داشتم که آن وسوسه‌گر به نحوی شما را وسوسه کرده و زحمات ما به هدر رفته باشد. So you can see how desperate Paul was to find out about them. پس می‌بینیم که چقدر پولس رسول اشتیاق داشت و در تلاش بود که خبری از اونها بگیره. In verse 5 it says he was desperate to find out how they were doing. توی آیه 5 بهمون میگه که طاقت این رو نداشت که بیشتر منتظر بمونه که ازشون بیخبر بمونه و خواست تلاش کنه زودتر ازشون خبری بگیره. He was really scared that some of them would have left the faith. واقعا ترسیده بود که ممکنه یک سریاشون از ایمانشون دور شده باشن و ایمانشون رو ترک کرده باشن. That they would have left the faith because of all the persecution. ترسیده بود که به خاطر تمامی مشکلات و شکنجه‌هایی که وجود داشته بود اونها ایمانشون رو ترک کرده باشن. And that all the preaching they'd done would be in vain. It wouldn't have done anything. و تمام کارهایی که براشون کرده بودن و بشارت‌هایی که بهشون داده بودن هدر رفته باشه. So he hoped Timothy would bring good news. پس امید داشت که تیموتائوس براش خبر خوشی از اونها بیاره. And Timothy did bring good news in verses 6 and 7. و تیموتائوس هم در آیات 6 و 7 خبر خوش آورد برای پولس. اما اکنون تیموتائوس از نزد شما بازگشته و ما را مژده از ایمان و محبت شما آورده است. او به ما خبر داده که شما همیشه از ما به نیکی یاد می‌کنید و همان گونه که ما مشتاق دیدار شماییم شما نیز شوق دیدار ما را دارید. از همین رو ای برادران با وجود همه فشارها و زحماتمان از بابت شما و ایمانتان دلگرم شده ایم. So it was really good news from Timothy. واقعا خبر خوشی بود که پولس میتونست از زبان تیموتائوس بشنوه. He said they are showing real faith and love. تیموتائوس به پولس گفت که اونها واقعا ایمان خودشون رو دارن نشون میدن و محبت دارن. Timothy told Paul that the Thessalonians returned his love. و تیموتائوس به پولس گفت که اون محبتی که تو بهشون نشون دادی اینها دارن اون رو به تو برمیگردونن. They wanted to see Paul just as much as he wanted to see them. و بهش گفت که همون قدری که تو پولس اشتیاق دیدار اونها رو داری اونها هم مشتاق هستن که تو رو ببینن. And in verse 7, Paul says this actually comforted him and the other apostles. و توی آیه 7 پولس گفت که این موضوع باعث قوت قلب خودش و بقیه شاگردان میشه. Says our faith was strengthened because of how well you are doing. و گفت ایمان اونها به خاطر کارهای خوبی که اونها داشتن انجام میدادن ایمان پولس و بقیه شاگردها داره قوی میشه و دلگرم میشن. And again, it's a wonderful thing that these Thessalonians were that strong in faith that they could even comfort Paul. و باز هم این یک نکته خیلی مهم و شگفت انگیز فوق‌العاده است که به خاطر ایمانی که اونها داشتن و به خاطر محبتی که از خودشون نشون میدادن تونستن ایمان پولس و بقیه شاگردها رو نیز تقویت کنن.
And there's quite a powerful lesson in that for us when we have troubles. و وقتی که ماها توی مشکلات هستیم، دردسری برامون پیش میاد، برای ما هم یک درسی وجود داره. Sometimes we have troubles and it can be very easy to have the wrong attitude. بعضی وقتها که توی مشکلات هستیم خیلی ساده است که بخوایم رفتار غلطی رو از خودمون نشون بدیم. To complain and be very miserable about it. وقتی که توی مشکلات هستیم بعضی وقتا خیلی ساده است که بخوایم از مشکلات همش بهونه گیری کنیم و ناراحت باشیم به خاطر شرایط. Now, this doesn't mean that if we are having problems, we just hide it and pretend nothing's happening. به این معنی نیستش که وقتی مشکلی داریم مشکلاتمون رو مخفی کنیم و یک جوری نشون بدیم خودمون رو که انگار هیچ مشکلی نداریم. We can talk about it to others, we can ask for help. در حقیقت میتونیم در مورد مشکلاتمون با دیگران صحبت کنیم و درخواست کمک کنیم ازشون. But even when we are having real troubles, we can still deal with it in a godly way. ولی حتی با وجود داشتن خطرهای بزرگ و مشکلات بزرگ توی زندگیمون هم باز هم میتونیم به یک روش خداگونه با این مشکلات رفتار کنیم. Not being bitter or always talking about ourselves. هیچ وقت نباید تلخ باشیم، هیچ وقت نباید در مورد خودمون فقط صحبت کنیم. But trying to carry on, being honest about the problems we're having, but still trying to carry on with our faith. تلاش کنیم که ایمانمون رو ثابت نگه داریم و توی این مشکلات جلو بریم. And that can sometimes be so powerful for others to see and it can help their faith. و اگر اینطور پیش بریم بعضی وقتا با دیدن چنین چیزی دیگران هم میتونن در ایمانشون قوی بشن و روی اونها هم تأثیر بذاره. So when we do have struggles or troubles, let's think about the way we handle it. پس وقتی که با مشکلات روبرو میشیم و مشکلات و درگیری های توی زندگیمون داریم بیاین به درستی با اونها روبرو بشیم و اونها رو پشت سر بگذاریم. And think how our faith under pressure can maybe help others. و به این فکر کنیم که ایمان ما تحت این مشکلات چطور میتونه به دیگران کمک کنه و روی دیگران هم تأثیر بگذاره. And Paul goes on in verses 8 to 10. و بعد پولس آیات رو ادامه میده و توی آیات 8 تا 10 میگه. And what he does here is shows them exactly how much he wants to see them again. و توی این آیات براشون توضیح میده که چقدر دوست داره دوباره اونها رو ببینه. اکنون میتوانیم نفسی به راحت برآوریم زیرا شما در خداوند استوارید. اما چگونه میتوانیم به شکرانه این همه شادی که به خاطر شما در حضور خدای خود یافته ایم او را سپاسی به سزا گوییم. So first of all, he again says how much joy they have because the Thessalonians are standing firm. باز هم داره بهشون میگه که چقدر خیالش راحته به خاطر ایمان ثابتی که تسالونیکیان داشتن. But even though they are doing well, he still is desperately praying to be able to see them again. و باز هم با وجودی که اونها داشتن خوب پیش میرفتن توی آیه 10 توضیح داده که همیشه شبانه روز دعا میکرده که اونها موفق باشن توی این مسیر. He says that in verse 10. آیه 10 رو میخونیم. He says that night and day they were praying really powerfully to be able to see them again. تو آیه 10 میگه که اونها روز و شب از دل و جان خودشون دعا میکردن که توی این مسیر مشکلی نداشته باشن و ایمانشون ثابت باشه. And he gives a very powerful reason as to why he wanted to see them again. و یک دلیل خیلی مهم براشون میاره و بهشون میگه که چرا دوست داره دوباره اونها رو ببینه. He says, we want to supply what is still lacking in your faith. بهشون میگه که میخوایم تا هر کاستی که ایمان شما داره اونها رو برطرفش کنیم. He's just spent 3 chapters telling them how strong their faith and love are. 3 باب قبلی رو پولس رسول همش داشت در مورد ایمان قوی که تسالونیکیان داشتن صحبت میکرد. But he's still desperate to see them so he can increase their faith more. ولی باز هم اشتیاق داشت که اونها رو دوباره ببینه تا کاستی های ایمانشون رو جبران کنه، تا در ایمانشون اونها رو تشویق کنه تا رشد کنن. So there's such a powerful lesson in that. پس یک درس خیلی مهم اینجا برای هممون وجود داره.
The disciple of Jesus is never satisfied with what they're doing. شاگردان مسیح هیچ وقت به خاطر کارهایی که دارن میکنن خوشحال نیستن و به همون بسنده نمیکنن. The disciple doesn't say, I'm showing some faith and love, I'm doing well, it's all good. هیچ وقت شاگردان مسیح نمیان بگن که من دارم خوب پیش میرم، ایمانم رو نشون دادم، محبت میکنم و این کافیه. The disciple has one goal in mind, to be like Jesus as much as possible. شاگردان یک هدف نهایی توی ذهنشون دارن و اون همینه که تا حد ممکن شبیه عیسی بشن. Paul knew the truth of this. پولس رسول حقیقت این امر رو میدونست. And even though the Thessalonians were being faithful and loving, و با وجود اینکه ایمانداران تسالونیکی ایمان داشتن و محبت هم نشون میدادن، he wanted to make them even better. باز هم پولس میخواست کاری بکنه که اونها بهتر بشن. And that should be our attitude as well. که رفتار ما هم باید دقیقاً همینطور باشه. We are always wanting ourselves and others to get better and better. همیشه میخوایم که خودمون و دیگران بهتر و بهتر بشیم. We are trying to help ourselves by study, by prayer to be more like Jesus. از طریق خوندن کلام، دعا کردن و چیزهای دیگه تلاش میکنیم که بهتر و بهتر بشیم و شبیه عیسی بشیم. And we're trying to help others with our example or by encouraging them to be more like Jesus. و با مثالی که از خودمون نشون میدیم تلاش میکنیم که به دیگران هم کمک کنیم و دیگران رو هم تشویق کنیم که شبیه عیسی بشن. All of us need to be working together to keep trying to be as much like Jesus as possible. هممون لازم هست که با هم تلاش کنیم، به همدیگه کمک کنیم تا در حد امکان به شباهت عیسی در بیاییم. And we don't do this because we're trying to earn salvation. این کار رو برای این انجام نمیدیم چون میخوایم رستگاری رو با کارهایی که انجام میدیم به دست بیاریم. We never deserve forgiveness and life. It's a gift from God. بخشش هیچ وقت ما شایسته بخشیده شدن و زندگی ابدی نیستیم. این یک هدیه‌ایه که خدا به ما میده. We do it because we love God and want to be like Jesus. این کار رو به خاطر این انجام میدیم چون خدا رو دوست داریم و میخوایم مثل عیسی بشیم. And so finally, Paul turns his attention to what he wants the Thessalonians to do whilst they are waiting for him to come. و بعد در ادامه پولس به ایمانداران میگه که تا زمانی که منتظر هستن پولس ازشون میخواد که چه کاری انجام بدن. Verses 11 to 13. از آیه 11 تا 13 رو میخونم. خود خدا پدر ما و خداوند ما عیسی راه ما را به سوی شما هموار سازد و همان گونه که محبت ما به شما فزونی می‌یابد خداوند محبت شما را به یکدیگر و به همه مردم بسیار افزون گرداند و دلهای شما را استواری بخشد تا آنگاه که خداوند ما عیسی با همه مقدسان خود می‌آید در حضور خدا پدر ما بی‌عیب و مقدس باشید. So first he prays that God would clear a way for them to get to the Thessalonians. اول از همه دعا میکنه و از خدا میخواد که راهش رو، مسیرش رو به سوی اونها هموار کنه و باز کنه. But he says while they are waiting for that, just for them to keep increasing in love. و بهشون میگه تا زمانی که منتظر چنین چیزی هستن باید در محبت و عشق رشد کنن. He says he wants their love to overflow. و ازشون میگه که بهشون میگه که میخواد که محبتشون سرشار باشه و لبریز باشه. And he wants God to strengthen their hearts. و از خدا میخواد که بهشون قوت قلب بده. And he wants them, when Jesus comes, to be ready and to be waiting for him. و ازشون میخواد که تا زمانی که عیسی برمیگرده برای بازگشت عیسی مسیح آماده باشن. So Paul is planning to come and Paul wants to come. پس پولس نقشه داره که برگرده دوباره و میخواد که بیاد اونها رو ببینه. But while they are waiting, he wants them to continue to get better. و تا زمانی که اونها منتظر هستن ازشون خواسته که تلاش کنن و بهتر بشن توی این مسیر. And to keep preparing themselves for the return of Jesus. و خودشون رو برای بازگشت عیسی مسیح آماده کنن. And to help them do this, he will give them some more advice in chapters 4 and 5. و برای اینکه بتونن این کار رو به درستی انجام بدن، نصیحت‌های بیشتری رو توی باب‌های 4 و 5 پولس بهشون میکنه. And we will look at that in the next few videos. که توی چند ویدئوی آینده در مورد اینها با هم صحبت میکنیم.
But before we finish, قبل از اینکه این موضوع رو این ویدیو رو تموم کنیم، let's just go back to verses 3 and 4. بیاین برگردیم به آیات 3 و 4 همین باب 3. And if we read those again. آیات 3 و 4 رو دوباره میخونیم. تا هیچ کس در اثر این سختی ها سست نشود، زیرا نیک میدانید که اینها برای ما مقرر است. به واقع هنگامی که با شما بودیم پیشا پیش گفتیم که آزار خواهیم دید و همان گونه که آگاهی چنین نیز شد. Paul talks about the trials they were going through. پولس داره در مورد سختی ها و مشکلاتی که قرار باش روبرو بشه باشون صحبت میکنه. And in verse 3 he said you were destined to have these troubles. و توی آیه 3 گفته که برای همه ماها مقرر شده که با این مشکلات روبرو بشیم. And in verse 4 he said that he told them they would have trials. و توی آیه 4 بهشون میگه که بهتون گفتم که قرار سختی هایی داشته باشیم. And this is a truth about life as a disciple. و حقیقت مربوط به زندگی یک شاگرد هم همینه. Troubles aren't something that may happen, they're something that will happen. مشکلات چیزی نیستش که ممکنه اتفاق بیفته. مشکلات همیشه اتفاق میفته برای شاگردان. And the principle is really explained in 2 Timothy. که در مورد همین موضوع در نامه دوم تیموتائوس صحبت شده. In 2 Timothy chapter 3, دوم تیموتائوس باب 3 صفحه 1562. Paul is writing to Timothy که پولس رسول این نامه رو به تیموتائوس می‌نویسه and he tells him an important principle. و یک اصل خیلی مهمی رو به تیموتائوس اینجا ذکر میکنه. And it's verse 12. که توی آیه 12 نوشته شده. به راستی همه کسانی که بخواهند در مسیح عیسی با دینداری زیست کنند آزار خواهند دید. Again, he says persecutions and trials are something that will happen. پس باز هم بهشون میگه که این آزارها و شکنجه ها چیزی هستش که اتفاق خواهد افتاد. But they will happen if someone is living a godly life. ولی در صورتی اتفاق خواهد افتاد برای یک شاگرد که اون شخص تلاش کنه و به روشی خداگونه زندگی کنه. The gospel is very different from the beliefs and practices of this world we live in. انجیل خیلی متفاوت از اعتقادات و کارهایی که توی این دنیا انجام میشه. And sometimes being faithful to Jesus can mean we have enemies. و بعضی وقتها شاگرد مسیح بودن و ایمان داشتن به مسیح به این معناست که میتونیم دشمن‌هایی پیدا کنیم. They don't want us to follow Jesus and his ways. مردم معمولاً نمیخوان ما عیسی رو دنبال کنیم و راهش رو ادامه بدیم. They can cause problems for us. میتونن مشکل ایجاد کنن برای ما. It may be being mocked. ممکنه ما رو مسخره کنن. It may be having friends leave us. ممکنه که دوستامون ما رو ترک کنن. Being treated badly at work. ممکنه که در محل کار با ما بد رفتار کنن. Or even being chased by governments. یا حتی دولت با ما بد رفتاری کنه. These aren't things which might happen. We're told if we're truly living like Jesus, these things will happen. این چیزهایی هستن که گفتیم اگر تلاش کنیم به راستی شاگرد مسیح باشیم و مثل عیسی زندگی کنیم برای ما اتفاق میفته. And discipleship isn't an easy life. زندگی شاگردی یک زندگی ساده نیست. God never promised that discipleship meant you would get everything good. خدا هیچ وقت این وعده رو به ما نداده که برای یک شاگرد زندگیش خیلی همه چیز عالی و خوب هست. There are some Christian preachers like Joel Osteen. You may see the videos in WhatsApp that some people post. ممکنه یک سری ویدیوهایی از یک سری بشارت دهنده هایی مثل جول اولستین ببینید که همه جا پخش شده و در مورد چنین موضوعاتی صحبت میکنن. And other preachers like this. و بشارت دهنده های دیگه ای مثل اون. And they always have a false message. همیشه اینجور آدم ها یک پیام غلطی رو انتقال میدن. They say that if as long as you are faithful to God, your whole life will be brilliant. اینها همیشه میگن تا زمانی که ایمان کامل به خدا داشته باشی کل زندگیت فوق‌العاده خواهد بود. You'll have good health, you'll have good job, good money, all of these things. سلامتی کامل خواهی داشت، کار و پول و خونه خوب خواهی داشت. That wasn't true for the Thessalonians. ولی این حقیقت نداره. میبینیم که در تسالونیکیان دیدیم که اینطور نبود. And many Christians have actually had harder lives because of their faith.
و یک سری از مسیحی ها اتفاقا به خاطر ایمانی که دارن زندگیشون سخت‌تر هست. They've lost money, they've lost jobs. پولشون رو و شغلشون رو از دست دادن. They've been killed. کشته شدن. So preachers like that who are saying that Christianity and discipleship makes your life better in ways of money and jobs and health, it's not right. پس کسانی که اینطور بشارت میدن و معمولا این پیام اشتباه رو به دیگران انتقال میدن که ایماندارانی که واقعا ایمان داشته باشن زندگیشون و شغلشون همیشه خوب خواهد بود، این موضوع در حقیقت درست نیست و کتاب مقدس چنین چیزی رو به ما نمیگه. Jesus doesn't say come to me and have an easy life. عیسی مسیح هیچ وقت به ما نگفته که به سمت من بیا و یک زندگی آسون داشته باش. He says come to me and I promise I will be with you. عیسی به من گفته که به سمت من بیا و من به تو قول میدم که با تو خواهم بود. I will help you through the hard times. به تو در زمانهای سختی کمک خواهم کرد. And anything you lost because of me in this life, و هر چیزی که به خاطر من توی زندگیت از دست دادی، I will give you other things in this life. من توی این زندگی چیزهای دیگه‌ای به جاش بهت میدم. And so much more in the kingdom. و چیزهای خیلی بیشتری رو هم در پادشاهی بهت میدم. Including of course everlasting life. که مطمئناً شامل حیات ابدی هم است. So if you are a disciple and it's causing you problems, then don't think you're doing something wrong. پس اگر شاگرد مسیح هستید و مشکلاتی توی زندگی براتون به وجود اومده، فکر نکنید که کار خطایی انجام دادید. Ask for help from others. از دیگران بخواین که بهتون کمک کنن. Pray for help from God. از خدا بخواین و دعا کنید که کمکتون کنه. And keep trying to be more like Jesus. و همیشه تلاش کنید تا بیشتر شبیه عیسی بشید. And then when Jesus does come back, as Paul talked about, و وقتی هم که عیسی برگشت، همونطور که پولس رسول گفت، the troubles of this life that you had because of Jesus, مشکلاتی که توی این زندگی به خاطر عیسی داشتیم، they will be worth it when you have forgiveness and eternal life. در مقایسه با اون زندگی ابدی و بخششی که قراره به دست بیاریم، این مشکلات هیچه. Thank you very much. ممنونیم که به ویدئومون گوش کردید.